یه پیشنهاد عالی و سه برای وعده ناهار فردا. با اکوکوک همراه باش. 1 عدد سیب زمینی متوسط رو آب پس کنید و وقتی سرد شد اونو رنده کنید. نصف 1 عدد سینه مرغ آبپز و ریش شده رو به سیب زمینی ها اضافه کنید. 2 عدد تخم مرغ، 1 قاشق غذاخوری آرد سوخاری، نمک، فلفل سیاه، زردچوبه، دارچین، فلفل قرمز، پودر پیاز و 1 قاشق غذاخوری شوید خشک اضافه و یک دست کنید. کمی از مواد بردارید و با دست بهشون حالت بدید. داخل تابه روغن بریزید و کتلت ها رو بچینید. عزیزان، تک تک لایک ها و کامنت های پرمهری که میذارید برامون بسیار با ارزشه. به ما انگیزه میده تا آموزش ها رو با اشتیاق بیشتری براتون تهیه کنیم. وقتی سرخ شد برگردونید تا سمت دیگه هم برشته بشه. هرچی از تردی و خوشمزدگی این کوکوی مرغ بگم کمه. حتما یه بار تستش کن. مطمئنم به بقیه هم پیشنهاد میدی. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. و در آخر یادتون باشه که سابسکرایب شما عزیزان باعث میشه تا بتونیم ویدیوهای بهتر و با کیفیت تری تهیه کنیم.